Bonjour mes chers amis, j'espère que vous allez bien n'importe où vous êtes dans ce monde terrestre. امیدوارم که حالتون عالی باشه در هر جای این دنیای خاکی که هستید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز یک ویدیو داریم در مورد در واقع اصطلاحات بانکی. اصطلاحات بانکی خیلی تخصصی نمیخوایم کار بکنیم. در واقع اگر شما به یک کشور فرانسوی میرید، si vous allez dans un pays francophone comme la France, la Belgique, le Canada, etc. شما نیاز دارید که مثلا یک حسابی باز کنید. خب این حساب باز کردن، دست چک باز کردن، پول برداشت کردن، واریز کردن و اصطلاحات این چنینی که من در قالب 19 تا 20 تا در واقع جمله کوتاه اینا رو آوردم که با هم دیگه کار بکنیم، براتون توضیح بدم. حتما باید اینها رو بلد باشیم، چون که همه ما نیاز داریم که یک کنت بانکر یا حساب بانکی توی کشور خارجی در واقع باز بکنیم. اولین سوالی که یا اولین جمله‌ای که در واقع کار کنیم، میخوام یک حساب باز کنم. اولا میخوام یک حساب باز کنم، میگم je voudrais ouvrir un compte. je voudrais ouvrir un compte. compte یعنی حساب بچه‌ها. کنت بانکر هم داریم، یعنی صفت بانک رو اگه شما استفاده کنید، بانکر یعنی بانکی، حساب بانکی. اما اگر ما چند جور حساب بانکی داریم دیگه، درسته؟ من اگر بخوام حساب پسنداز باز میکنم، میگم که je voudrais ouvrir un compte d'épargne. d'épargne. د اپوستروف épargne. بچه épargne یعنی پسنداز. فعلش چیه؟ épargner. épargner de l'argent. épargner de l'argent یعنی پول پسنداز کردن. اینا رو حتما یادداشت میکنید دیگه. épargner de l'argent یعنی پول پسنداز کردن. un compte d'épargne اسمش میشه یک حساب پسنداز. یه وقتا شما میخواید یک حساب جاری باز بکنید. حساب جاری که ما توی ایران بهش میگیم حساب دست چک. اگه کسی ما دست چک باز کنه توی ایران به این شکل هستش که شما باید در واقع حساب جاری باز کنید. میگم je voudrais ouvrir un compte courant. compte courant. courant یعنی چی؟ courant یعنی در واقع جاری. جاری مثل یک آب جاری، رودخونه جاری. حساب جاری هم داریم. پس حساب پسنداز من باز کنم، میگم je voudrais ouvrir un compte d'épargne. je voudrais ouvrir un compte courant. حساب جاری. حالا میخوام بگم که میخوام 1000 یورو به حسابم واریز کنم، یا بهتر بگم میخوام 1000 یورو به حسابم بخوابونم. میگم که je voudrais déposer 1000 euros sur mon compte. je voudrais déposer 1000 euros sur mon compte. déposer یکی از معنیش بچه به معنی به امانت گذاشتن. اصلا ما به امانت میگیم لو دپو. لو دپو همون دپویی که معنی انبار هم هست. شما یک سری کالا رو میبرید اونجا به صورت در واقع امانت یک جایی میذارید. پس دپوزه میشه به معنی پول خوابوندن. je voudrais déposer 1000 euros یا هر مبلغ دیگه ای sur mon compte یعنی روی حسابم. روی حسابم تو فرانسه میگیم sur mon compte. je voudrais déposer 1000 euros sur mon compte. حالا میخوام بگم که مثلا 200 یورو از حسابم میخوام برداشت بکنم. حالا میگم je voudrais retirer 200 euros de mon compte. je voudrais retirer 200 euros de mon compte. حالا اینجا قطیره بچه به معنی یه بیرون کشیدن یا همون برداشت کردن وجه میتونیم بگیم. je voudrais retirer 200 euros de mon compte یعنی اینجا از حسابم میخوام 200 یورو مثلا برداشت بکنم. میخوام این چک رو وصول بکنم. چجوری میگم؟ میخوام این چک رو وصول بکنم و نقدش بکنم. میگم je voudrais encaisser ce chèque. je voudrais encaisser ce chèque. chèque حالا تو انگلیسی ها میگن چک، تو فارسی هم میگیم چک، فرانسه میگیم شک. un chèque un chèque مذکر هم هست یعنی چک. je voudrais encaisser ce chèque. encaisser بچه‌ها خود لکس که میدونید صندوق، مثلا توی بانک جایی داریم میگیم صندوق. مثلا برو صندوق وامتو بگی، چکتو بگی. خب همه کارا رو توی صندوق انجام بدیم. میگیم لکس. encaisser یه آن اگر بهش اضافه کنید بچه‌ها میشه وصول کردن در واقع یک چک. je voudrais encaisser un chèque. جمله بعدیمون، من یک چک حامل دارم یا در بچه حامل دارم. چک در بچه حامل که حتما میدونید دیگه، شما یه نفر به شما چک میده، خب در بچه حامل یعنی خود شما نیاز نیستی حالا مثلا یعنی اسم اون طرفی که صادر کرده چک رو امتر کرده نیستش. نام امتار دو چک یعنی در واقع همون صادر کننده چک روش نوشته نشده. من میگم چی؟ سوال چی بود؟ میخوام والا من یک چک حامل دارم. j'ai un chèque porteur. اینقدر حرف میزنن که خودم یادم میره، مجبورم ولی خب یه سری توضیحات بیشتر رو بدم که اگه همه رو بخوام اینجا بنویسم یه کمی طولانی میشه. خب j'ai un chèque au porteur.
او porteur چک او porteur porteur یعنی چی؟ یعنی حمل کننده. دیدین تو فرودگاه تو ترمینال یه نفر میاد یه اساسیه رو بار میبره، باربر، میگه porteur چک او porteur میشه چک حامل. j'ai un chèque au porteur. خب میخوام این چک رو برگشت بزنم. یه چکی در واقع شما گرفتید، اعتماد کردید و الان چک موجودی نداره. موجودی c'est le solde du montant est insuffisant. بگذاریم جمله کم سخته، اما میخوام این چک رو برگشت بدم. میگم je voudrais faire rebondir ce chèque. je voudrais faire rebondir. faire rebondir به معنای برگشت زدن چک. اصلا یه چکی که برگشت خورده میگه c'est un chèque rebondi. c'est un chèque rebondi. پس je voudrais faire rebondir ce chèque. حتما اینا رو چندین بار تکرار کنید که تو ذهنتون واقعا گروه بشه، حک بشه. خب حالا میخوایم بگیم که من یک چک سفید امضا دارم. من یک چک سفید امضا دارم. هر مبلغی که دادم بخواد خوش به آدم توش میتونم بنویسم. میگم که j'ai un chèque en blanc. j'ai un chèque en blanc. blanc دیگه یعنی رنگ سفید. یه چک سفید امضا دارم به اصطلاح. میگم j'ai un chèque en blanc. j'ai un chèque en blanc. خب میخوام بگم که آیا مبلغ رو باید به حروف بنویسم یا به عدد؟ میگم comment je dois écrire le montant. comment je dois écrire چطور باید بنویسم le montant. le montant به معنی مبلغه en chiffres ou en lettres یا en lettres ou en chiffres. en lettres یعنی به صورت تمام حروف. en chiffres chiffre یعنی رقم، یعنی به صورت رقمی. comment je dois écrire le montant en chiffres ou en lettres به صورت حروفی یا به صورت رقمی. حالا میخوام بگم که نرخ سود در این بانک چقدره. میگم که quel est le taux d'intérêt dans cette banque. quel est le taux d'intérêt dans cette banque. le taux بچه‌ها TAUX به معنی نرخ، انتره به معنی سوده. خب le taux d'intérêt خب میشه نرخ سود. نرخ سود le taux d'intérêt. میگیم quel est le taux d'intérêt de cette banque یا dans cette banque. نرخ سود اینجا چقدر هست؟ خب میخوام بگم که مثلا آیا باید چک رو پشت نویسی بکنم؟ آیا چک رو باید avant d'encaisser un chèque il faut l'endosser. c'est-à-dire écrire quelque chose sur le dos du chèque. یعنی که یه چیزایی باید رو پشت چک بنویسیم قبل از اینکه اون رو آنکسه کنیم. یادتون آنکسه یعنی چی؟ یعنی نقد کردن، کش کردن، وصول کردن. پس سوالم چی بود؟ آیا باید چک رو پشت نویسی کنم؟ est-ce que je dois endosser le chèque. endosser کلمه DOS که معنی پشت هست یا کمر در مورد چک هم استفاده میشه. میگه endosser یعنی پشت نویسی. est-ce que je dois endosser le chèque. آیا میتونم از بانک شما وام بگیرم؟ vous voulez acheter une maison, un appartement, ouvrir une entreprise, blabla. donc vous avez besoin d'un grand montant d'argent. شما به یک مبلغ زیادی پول نیاز دارید. آیا میتونم از بانک شما وام بگیرم؟ puis-je prendre un prêt یا un prêt bancaire dans votre banque. puis-je je peux را میخوایم برعکس کنیم میگیم puis-je. به جای est-ce que je peux میگم puis-je prendre کمی بهتره دیگه. puis-je prendre رسمی تره. puis-je prendre un prêt یا un prêt bancaire dans votre banque. puis-je prendre un prêt dans votre banque. un prêt. شرایط دریافت وام چی هست؟ حالا la réponse a été positive یعنی که جوابش مثبت بوده. حالا میگیم شرایط دریافت وام چی هست؟ میگیم که quelles sont les conditions d'obtenir un prêt bancaire. quelles sont les conditions d'obtenir un prêt bancaire. ما به جای prendre un prêt میتونیم بگیم obtenir un prêt یعنی اخذ کردن، دریافت کردن. میتونیم prendre هم میگیم، میتونیم obtenir هم بگیم. پس quelles sont les conditions d'obtenir un prêt bancaire. les conditions d'obtenir un prêt bancaire. چند نفر ضامن نیاز هست؟ combien de garants sont nécessaires. combien de garants sont nécessaires. garant یعنی ضامن، کسی که گارانتی میکنه. ما اصلا فعل ضمانت کردن یک چیزی یا یک کسی میشه garantir quelqu'un, garantir quelque chose. کسی که این کار رو انجام میده میگه le garant. اگه خانم بشه la garante. یه وقتایی شما میخواید خونه رو رهن بکنید، یه گاران باید داشته باشید. خب گاران کلا یعنی ضامن. ضامن بانکی هم میتونه باشه دیگه. پس combien de garants sont nécessaires یعنی چند تا ضامن نیاز هستش. حالا میخوایم بگیم که آیا من باید وثیقه هم بگذارم؟
est-ce que je dois laisser une caution؟ caution بچه به معنی وثیقه هستش. حالا وثیقه میتونه هر چیزی باشه، میتونه یک چک باشه، میتونه یک سفته باشه. کلا این کوسیون دیگه. est-ce que je dois laisser une caution؟ اگه بخواید وام بگیرید est-ce que je dois laisser une caution؟ فرق نمیکنه، فقط بانک هم نیست. یه وقتی شما یه قایق میخواید اجاره کنید، یک ماشین دوچرخه یا موتورسیکلت، اونجا باید یک کوسیونی احتمالاً بگذارید. حالا یه پولی میذارید نقدی که میگیم l'argent en espèces یا l'argent liquide، یا اینکه یه شک دو گارانتی، یک چک گارانتی میذارید. در هر حال همه این وثیقه ها رو بهش میگن این کوسیون. خب من اقساط وامم رو به موقع پرداخت کردم. خب چرا زنگ میزنید میگه قسط بانکتو نریختی؟ من همه رو به موقع پرداخت کردم. میگم که j'ai payé les versements de mon prêt à temps. j'ai payé که پرداخت کردم. les versements versement یعنی قسط. خب فعلش ورسه. آیا آب دیده ورسه که یعنی ریختن، مثلا آب بریزیم، چای بریزیم تو لیوان، بله. اما پول ریختن معنی میده. verser de l'argent. verser de l'argent یعنی پول ریختن. verser le salaire ریختن حقوق مثلا. on a versé le salaire ou pas؟ آیا حقوق رو ریختن یا نریختن؟ که کشور ما این شکلی، کشورهای دیگه فکر می‌کنن که منظم‌تر باشه، سر موقع در واقع حقوق رو پرداخت می‌کنن. پس چی بود؟ j'ai payé les versements de mon compte à temps. à temps یعنی سر وقت، یعنی on time، یعنی به موقع. j'ai payé les versements de mon compte à temps. دستگاه خودپرداز کجاست؟ تو خیابون دارید میرید دنبال ATM میگردید. où est le guichet automatique؟ pardon monsieur، pardon madame، où est le guichet automatique؟ guichet automatique، guichet automatique یعنی که اتوماتیک شما میتونید قوطیقه کنید، پول برداشت بکنید، یا حتی ورسه دو l'argent، حتی میتونید ATM ها شما پولم واریز بکنید. خب همش قوطیقه نیستش. پس où est le guichet automatique؟ où est le guichet automatique یعنی که دستگاه خودپرداز کجاست. میخوام بگیم حساب من مسدود شده، حساب بانکی مسدود شده. خیلی اتفاق میفته برای ماها که کشور خارج هستین، یه وقت بی دلیل یا با دلیل حسابو بلوکه میکنن، مسدود میکنن. میگن که mon compte a été bloqué. شما میری تو بانک، bonjour monsieur، mon compte a été bloqué. je voudrais savoir pourquoi mon compte a été bloqué. میخوام بدونم که چرا حساب من مسدود شده. je suis innocent، من بیگناهم، چی شده؟ mon compte a été bloqué. همون بلوکه خودمون که واتس هم داریم، a été bloqué. یه دسته چک میخوام یا یک دسته چک نیاز دارم، یعنی که j'ai besoin d'un chéquier. j'ai besoin d'un chéquier. اگه گفتم چک یعنی چک، chéquier یعنی آخرش یه ای آر اضافه کنید، er اضافه کنید میشه دسته چک. پس j'ai besoin d'un chéquier. و جمله آخرمون این چک بی محله. ce chèque est sans provision. ce chèque est sans provision. مثلا شما یه چک رو نقد کنید، l'employé de la banque، کارمند بانک به شما میگه monsieur یا madame، ce chèque est sans provision. بدون پروویزیونه. پروویزیون یعنی موجودی، یعنی موجودی توش نداره. یا به قول باز فرانسوی استرالیا میگن c'est un chèque de bois، un chèque en bois. الان میگیم un chèque en bois، چک چوبی. خب اصطلاحاً چک چوبی که قدیما چوب رو بی ارزش میدونستن چون که خیلی زیاد بود. چک en bois که فکر کنم قرن 8 بود که این اصطلاح درست کردن. اول دو بوا بود، بعد en bois بود، چک بدون موجودی رو، چک بی محل رو. چک دو بوا، چک en bois. الان میگیم چک، ببخشید میگم چک، چک en bois، چک دو بوا، et chèque sans provision. chèque sans provision. این هم از بچه‌ها اصطلاحاتی که حتما دیدید که بعد همش رو بلد باشیم. اگه موافق باشید یه بار من فقط فرانسه‌اش رو سریع میخونم، شما گوش کنید و تکرار. بچه‌ها بدون تکرار کسی زبان یاد نگرفته. هر چقدر هم گرامر بدونی، کلمه بدونی، هیچ فایده‌ای نداره اگر ریویزیون، رپتیسیون یعنی مرور نباشه و تکرار نباشه. با من تکرار کنید. Je voudrais ouvrir un compte d'épargne. Je voudrais ouvrir un compte courant. Je veux déposer 1000 euros sur mon compte. Je veux déposer 1000 euros sur mon compte. Je veux retirer 200 euros de mon compte. Je veux retirer 200 euros de mon compte. Je voudrais encaisser
ce chèque. Je voudrais encaisser ce chèque. J'ai un chèque porteur. J'ai un chèque porteur. Je voudrais faire rebondir ce chèque. Je voudrais faire rebondir ce chèque. J'ai un chèque en blanc. J'ai un chèque en blanc. Combien je dois écrire le montant? Pardon, comment je dois écrire le montant? Excusez-moi. Comment je dois écrire le montant? En lettres ou en chiffres? Quel est le taux d'intérêt dans cette banque? Quel est le taux d'intérêt dans cette banque? Est-ce que je dois endosser le chèque? Est-ce que je dois endosser le chèque? Puis-je prendre un prêt de votre banque? Puis-je prendre un prêt de votre banque? Quelles sont les conditions d'obtenir un prêt bancaire? Quelles sont les conditions d'obtenir un prêt bancaire? Combien de garants sont nécessaires? Combien de garants sont nécessaires? Je dois laisser une caution. Je dois laisser une caution. J'ai payé les versements de mon prêt à temps. J'ai payé les versements de mon prêt à temps. J'ai payé les versements de mon prêt à temps. وقتی آیسته میخونم یکمی خودم ریتم میزنم. عادت کردم نه اینکه بخوام چیز کنم تعریف بکنم، نه، ولی خب یکمی یواش خوندن رو زیاد عادت ندارم متاسفانه. Où est le guichet automatique? Où est le guichet automatique? Mon compte a été bloqué. Mon compte a été bloqué. J'ai besoin d'un chéquier. J'ai besoin d'un chéquier. Ce chèque est sans provision. Ce chèque est sans provision. امیدوارم که از ویدیوی امروز هم استفاده لازم رو برده باشید. بچه‌ها خواهش میکنم کامنت بذارید اگر دوست داشتید، پیشنهاد بدید و لایک کنید اگر خوشتون اومده و حمایت بکنید. اگر شما هم یه لایک خیلی کار خاصی نداره، اگر واقعا استفاده کردید ازش پس لایک هم بفرمایید، به خاطر اینکه این لایک ها به یوتیوب میگه که این ویدیو خوبی بوده، ویدیوهای این کانال خوبه و وقتی ویدیوهای این کانال خوبه من اینو بیشتر ساجست میکنم. من یه وقتی که ویدیو خیلی چیز نشه، لایک ها اینا کم بخوره، ممکنه که یوتیوب اصلا بیاد اون ویدیو رو حذفش بکنه. واقعا یه واقعیتیه، چون که خیلی دقیقاً واقعا خیلی آنالیز میکنه کانال ها رو. پس خواهش میکنم اگر خوشتون اومده، si vous avez aimé, mettez un petit m, un petit j'aime, pardon, یه ژم کوچیک، یک لایک کوچیک پایینش بگذارید. Et si vous avez un commentaire, n'hésitez pas à le mettre en bas de la vidéo. و اگر هم خوشتون اومده میتونید کامنت بگذارید، پیشنهاد بدید در پایین ویدیو. Je vous dis au revoir à la prochaine vidéo. Bonne chance.